نگیم، بگیم که پایگاه نظامی و جاسوسی ارتش. بله، خدمت میلاد ارجمند در خدمت زنده باشین. خب بریم فوراً سراغ خبرها. در وهله اول حالا چون شب جمعه هم هستش و شبی که دیگه ما یاد شهدا و همه شهدا همونطور که گفتی شهدای ما شهدای جنگ اخیر یاد کنیم از این شهدای عزیز که روز اول جنگ وقتی که خبر شهادت حضرت آقا قائد امت اومد جانانه وارد اون مناطق مربوط به حضور نظامیا و کنسولگری آمریکا شدن. کنسولگری نگیم، بگیم که پایگاه نظامی و جاسوسی ارتش. بله، پایگاه جاسوسیشون بهتره. بیرحمانه افسرای تروریست و وحشی آمریکایی روی همشون به صورت مستقیم آتش شدن و خب حالا انشالله یادی هم کنه از همه شهدا. خیلی از جای منطقه های حسینی شیعیان درگیر هستن در حال حاضر به خاطر ایران. جانم اسما رو ببینید، حالا چهره هاشون که پاک و معصوم: عامر عباس، عاصم عباس، آصف علی، محمد عدیل، مبارک علی، عدیل عباس، خاور عباس، جانم محمد صائم، کاظم حسین، محمد علی، ساجد علی. خدا رحمت کنه. یادمون نمیره جنگ سوریه و عراق چه جانفشانی هایی برای دفاع از حرم از زینب نکردن و ان شاءالله خدا به همه رحمتشون کنه. ان شاءالله حضرت عباس دست همشون رو بگیره. بریم بعدی.